سلام دوستان، به یکی دیگه از ویدیوهای جنجالی کانال متفاوت دنیای شهرت خوش اومدید. اینجا جاییه که زندگی آدمای معروف رو از زاویه واقعی و بدون سانسور نگاه میکنیم. پر از بالا و پایین‌ها، عشق‌های عمیق، شکست‌های تلخ، موفقیت‌های بزرگ و ثروت‌هایی که آدم رو مات و مبهوت میکنه. امروز میخوایم با همدیگه شیرجه بزنیم در داستان یکی از بزرگترین و جنجالی ترین خانواده های هند، خانواده باچان. خانواده‌ای که مثل یک امپراتوری بزرگ ساخته شده از اشک‌ها، عشق‌ها، خیانت‌ها و جنگ‌ها، شکست‌ها و ثروت نجومی. از یک خونه کوچیک در اله‌آباد تا عمارت‌های لوکس در بمبئی، از عشق و خیانت‌ها و بیماری‌های سخت و بدهی‌های سنگین تا ثروت چند هزار کروری، از عشق افسانه‌ای تا شایعه‌های جدایی و دعواهای خانوادگی و رفتارهای زشت و زننده با پاپاراتزی‌ها. همه چیز رو براتون افشا می‌کنیم. خانواده‌ای که هنوز هم بعد از 50 سال قلب میلیون‌ها هندی رو نگه داشتن. تصور کن پدر بزرگی که با شعراش اشک مردم رو در می آورد، پسری که با صدای مغرورش بالیوود رو فتح کرد، زنی که با سکوتش خانواده رو نگه داشت، عروسی که زیباییش دنیا رو تسخیر کرد، نوه‌هایی که حالا دارن راه پدر بزرگ رو ادامه میدن. همه اینها با کلی درد، جنجال و لحظه‌های شیرین قاطی شده. آماده اید بریم از اول تا همین امروز این داستان رو با جزئیات کامل بازگو کنیم؟ پس لایک و سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم فعال کنید و در کامنت بنویسید که طرفدار کدومی که از اعضای این خانواده هستید و بیشتر دوستش دارید، چون این ویدیو مثل یک سریال خانوادگی بزرگه که دعوتتون میکنم تا آخر با من همراه بشید. همه چیز از یک خونه ساده و معمولی در شهر اله‌آباد شروع شد. پدر بزرگ خانواده هری وانش رای باچان یکی از بزرگترین شاعران هند بود. شعراش هنوز هم در مدارس خونده میشه و مردم با شنیدنشون احساساتی میشن. اون با همسرش تاج رانی باچان پسری به دنیا آورد به اسم آمیتاب هاری وانش رای باچان در تاریخ 11 اکتبر 1942. آمیتاب از بچگی قد بلند بود. صدای بم و خاصی داشت و همیشه آرزوش این بود که بازیگر بشه. اما پدرش که خودش رو یک آدم فرهنگی و با کلاسی میدید، همیشه میگفت سینما جای آدم‌های معمولی نیست. برو مهندس شو یا مدیر. اونجا تو رو نابود میکنه. آمیتاب اما گوش نکرد. با یک چمیدون کوچیک و مقدار کمی پول به بمبئی رفت. شهری که رویاها رو میخورد و فقط به تعداد کمی شانس میداد. مدت‌ها تست بازیگری داد و رد شد. گاهی مجبور بود که روی پیاده‌رو بخوابه. گرسنگی کشید و ناامید شد، اما تسلیم نشد. بالاخره موفق شد در سال 1969 با فیلم ساعت 7 وارد سینما بشه. نقش کوچیکی بود، اما نگاه عمیق و صدای خاصش همه رو مجذوب کرد. بعدش فیلم زنجیر اومد و آمیتاب تبدیل شد به یک مرد خشمگین، کسی که با یک نگاه دشمن رو میترسوند و با یک دیالوگ قلب‌ها رو میشکست. مردم حسابی عاشقش شدن، چون در نقش‌هاش درد واقعی مردم رو نشون میداد. در همین دوره با جایا بهادری آشنا شد، دختری زیبا، باهوش و بازیگر موفق که در اون زمان ستاره بود. ازدواجشون در سال 1973 مثل یک داستان عاشقانه واقعی بود. یک مراسم ساده، نگاه‌های عمیق و قول‌هایی که به همدیگه دادن. شاهرخ خان بعداً گفت که این ازدواج یکی از قشنگترین داستان‌های عشق در بالیووده. اما این عشق بدون درد نبود. یکی از بزرگترین آبروریزی‌های خانواده باچان رابطه پنهانی آمیتاب با رکا بود که از سال 1976 شروع شد. وقتی آمیتاب تازه با جایا ازدواج کرده بود. در سال 1973 همه چیز از ست فیلم دو آنجانه جرقه زد. شیمیشون روی پرده اونقدر واقعی بود که بیرون صحنه هم ادامه پیدا کرد. رکا که ستاره جذاب و پرطرفداری بود، حتی مجبور شد که گیاهخوار بشه تا به آمیتاب نزدیکتر بشه، چون آمیتاب گیاهخوار بود. ملاقات‌های مخفی، هدیه‌های لوکس و شایعه‌هایی که مثل آتش پخش شد، همه جا رو پر کرد. نویسنده‌ای به اسم حنیف زاوری در پادکست 2025ش گفت اونها 100% عاشق همدیگه بودن، اما سیاست و خانواده مانع میشد. آمیتاب وارد سیاست شده بود و نمیتونست علنی کنه، چون تصویر خانوادگیشو نابود میکرد. فیلم سیلسیلا در سال 1981 دقیقاً مثل آینه زندگیشون بود.
آمیتاب بین دو زن گیر کرده بود. جایا نقش همسر وفادارش رو بازی میکرد و رکا نقش معشوقه. جایا که همیشه قوی بود دردش رو پنهان کرد، اما دوستانش میگفتن که همیشه گریه میکرد. یک بار رکا جایا رو به خونش دعوت کرد و مستقیم بهش گفت اینجا فقط یک خانم باچان هست و اون منم. حرکت جسورانه‌ای که مرزها رو شکست. حتی پدر رکا گفت دخترش زندگیش رو با این رابطه خارج از ازدواج خراب کرد. آمیتاب هیچ وقت علنی اعتراف نکرد، اما رکا در مصاحبه‌ها همیشه با کنایه حرف میزد. مثل این که گفت اون این کار رو کرد تا خانواده‌اش رو حفظ کنه. این خیانت جایا رو عوض کرد. زخمی که هیچ وقت خوب نشد و حالا در رفتارهای عصبانیش بیرون میریزه. جالب اینجاست که رکا هنوز در مراسم‌ها با نگاه‌های عمیق به آمیتاب خیره میشه و این شایعه‌ها رو زنده نگه می‌داره. جایا همیشه نقش مادر کنترلگر در زندگی پسرش آبیشک داشته و این یکی از بزرگترین حواشی خانوادگیه. اول با کاریشما کاپور نامزدیشون در سال 2002 در تولد 60 سالگی آمیتاب اعلام شد، اما یهو همه چیز خراب شد. شایعه‌ها گفتن جایا مخالف بود چون کاریشما از خانواده پرجنجال کاپورها می اومد و جایا میخواست عروسی که سنتی و مطیع باشه. بعضی گزارش‌ها میگن بابیتا مادر کاریشما هم مخالف بود که کاریشما بعد از ازدواج کار نکنه، اما سونیل دارشان در سال 2025 گفت شکست به خاطر مسائل مالی و ناسازگاری بود. آمیتاب بعداً گفت دلیل واقعی مشکلات خانوادگی بود، اما مردم میگن جایا و بابیتا کلکل کردند و جایا نمیخواست عروسی که ستاره بزرگی باشه وارد خانواده‌اش بشه و خانواده رو تحت شعاع قرار بده. بعدش نوبت به رانی موکرجی رسید. آبیشک و رانی به خاطر فیلم‌های مشترکشون عاشق همدیگه شده بودند، اما جایا مخالف بود چون رانی رو مغرور و پرصدا میدونست. گزارش‌ها میگن جایا به آبیشک فشار آورد که رابطه رو تموم کنه و به جاش آشواریا رو انتخاب کنه. تنش اونقدر بالا گرفت که تو ست فیلم لاگا چوناری مینداگ در سال 2007 جایا که نقش مادر رانی رو داشت اونقدر تند رفتار کرد که رانی رو عصبانی کرد و با همدیگه حرف نمی‌زدن. رانی حتی به مراسم عروسی آبیشک و آشواریا دعوت هم نشد. رانی گرچه در مصاحبه‌ها گفت من خوشحالم که دوستام خوشحالن، اما دردش کاملا معلوم بود. این مخالفت‌ها نشون میده که جایا همیشه میخواست کنترل کنه که چه کسی وارد خانواده بشه تا تاریخ خیانت تکرار نشه. بایکوت رسانه‌ها بعد از عروسی آبیشک و آشواریا در سال 2007 خانواده رسانه‌ها رو دعوت نکردند. پاپاراتزی‌ها عصبانی شدند و جلوی خونه جالسا اعتراض کردند. حتی خبرهای آمیتاب رو هم پوشش ندادند. آمیتاب گرچه بعداً عذرخواهی کرد، اما این نشون داد که خانواده چقدر کنترلگره. بعد از این که آبیشک و آشواریا با هم دیگه ازدواج کردند، خبرهای زیادی شنیده میشد در مورد دخالت مستقیم شوتا خواهر آبیشک و جایا مادر آبیشک در زندگی مشترکشون. بعد از این که خبر جدایی آشواریا آبیشک حسابی رسانه‌ای شد و جنجال زیاد شد، شایعه جدیدی در مورد رابطه آبیشک با یکی از همبازیاش به نام نیمرات کاور بر سر زبان‌ها افتاد. خانواده حسابی عصبانی شد و منبع معتبری گفت اینها همه دروغه. خانواده باچان‌ها ممکنه شکایت کنند. حتی شایعه مرگ مادر جایا رو هم ساختن که خانواده رو خیلی اذیت کرد. و اما یکی دیگه از حواشی این خانواده طلاق شوتا و جدایی‌های پنهان بودش. خبرهایی در رسانه‌ها پخش شده بود مبنی بر این که شوتا از شوهرش نیکیل جدا شده و با پدر و مادرش زندگی میکنه. البته شایعه‌هایی هم در مورد روابط اون با ریتیک روشن هم بود. حتی شایعه شد که آمیتاب و جایا هم از همدیگه جدا زندگی میکنن. جایا و شوتا همیشه مثل سپر محافظ دور آبیشک بودند، اما این دخالت‌ها حاشیه‌ساز شد. جایا در مصاحبه قدیمی گفت با آبیشک و شوتا سختگیره، اما با آشواریا نه، چون اون دخترش نیست و فقط عروسه. این حرف‌ها در شایعه‌های جدایی آبیشک و آشواریا در سال 2024 و 2025 دوباره ویروسی شد. شوتا هم دخالت میکرد. در پادکست ها میگه نسل جدید تنظیم نمی‌کنن در رابطه و نتزن‌ها میگن این اشاره به آشواریا هستش. شایعه‌ها میگفتن جایا آشواریا رو مجبور کرد که کمتر کار کنه تا خانواده اولویتش باشه و شوتا با آشواریا تنش داشت. حتی همسایه‌ها گفتن که مدتی رو هم آشواریا با مادرش زندگی میکرد، نه با خانواده باچان. پرالاد کاکار در سال 2025 گفت تنش بین جایا، شوتا و آشواریا زیاد بود،
اما آشواریا هنوز هم عروس خانواده است. آبیشک انکار کرد و گفت شایعه‌ها مثل زباله بدخواهان هستش. اما پست‌های جداگانه و سکوت طولانی آتش رو روشن نگه داشت. آمیتاب در وبلاگش در 2024 واکنش‌های غیر مستقیمی داشت. اما مردم میگن دخالت جایا و شوتا زندگی آبیشک رو سخت کرد. جایا باشان معروف به عصبانیت‌های ناگهانیش در محافل عمومیه و این یکی از پرحاشیه‌ترین بخش‌های زندگیشه. مثلا در مصاحبه 2025 با برکا دات، جایا پاپاراتزی‌ها رو موش‌های کثیف با موبایل خوند و گفت اونها شلوارهای تنگ و گنده می‌پوشند. از کجا میان؟ چه آموزشی دیدن؟ این حرف‌ها اونقدر تند بود که پاپاراتزی‌ها اون رو تهدید به بایکوت کردند. یکیشون به اسم واندر چاولا گفت ما درد کشیدیم. حتی خانواده‌اش ما رو دعوت میکنه. اما جایا با ما بی‌ادبه. در رویداد وی دومن در سال 2025 هم جایا علنا گفت از پاپاراتزی‌ها متنفره چون حریم خصوصیش رو نابود میکنن. با طرفدارها هم بدتر. در آوریل 2025 در مراسم خاکسپاری مانوش کومار، جایا به یک پیرزن که عکس میخواست به تندی گفت اینجا جای عکس نیست و نتزنها گفتن بی‌ادب و بداخلاق. یا در ژوئیه 2025 وقتی یک مرد سعی کرد باهاش سلفی بگیره، جایا به شدت هلش داد و سرش داد زد. این ویدیو ویروسی شد و حتی کانگانا رانات گفت جایا یک زن لوس و مغروره که با شهرت و قدرت خودش رو بالاتر میبینه. آبیشک و شوتا در مصاحبه گفتن این رفتار ریشه در فوبیای مادرشون داره، یعنی ترس از فضاهای بسته. جایا وقتی مردم نزدیکش میشن یا فلاش میزنن احساس خفگی میکنه و عصبانی میشه. اما منتقدا میگن اینها همش بهانه است، چون جایا دختر یک روزنامه‌نگاره و باید یاد بگیره که به مردم و طرفداران و پاپاراتزی‌ها احترام بذاره. این رفتارها خانواده رو به دردسر انداخته، چون مردم میگن ستاره بودن دلیل بی‌ادبی نیست. و اما حاشیه بزرگ دیگه‌شون در پاناما پیرز هم نامشون اومد که به عنوان کشاورز ثبت شدن تا مالیات ندن. آمیتاب گفت این کار من قانونیه، اما مردم میگن این کارش یعنی فساد بزرگ. و اما در بعضی منابع غیر رسمی هم شایعه‌های بسیار عجیبی وجود داره، مثل رابطه آشواریا با آمیتاب در فیلم کجراره که واقعاً مضحکه. آمیتاب از اونجایی که قد بلندش در حدود 1.85 سانتی متر بود، صداش بم و ظاهرش نامتعارف بود، اولش خیلی مورد تمسخر مردم قرار می گرفت. اما همینا شد امضای منحصر به فردش و میلیون‌ها طرفدار رو مجذوب خودش کرد. آمیتاب چنان غول بزرگ شده بود که یک نسل کامل از بازیگرایی مثل میتون چاکروبورتی، آنیل کاپور، سانی دیول، جکی شروف و سانجی دات سر کپی کردن سبک و سیاقش رقابت می‌کردند. از راه رفتن خاصش گرفته تا دیالوگ‌های آتشین و نگاه نافذش. فیلم خداگواه رو در افغانستان فیلمبرداری کردند. اما جالبترش اینه که رئیس جمهور وقت نیمی از نیروی هوایی کشور رو برای محافظت از آمیتاب گذاشته بود. این کار نه تنها امنیتش رو تضمین کرد، بلکه فروش فیلمش در افغانستان بسیار زیاد شد و فیلم به یکی از پربیننده ترین آثار هندی در افغانستان تبدیل شد و به نفع دولت محلی هم تموم شد. آمیتاب در اوایل دهه 90 با مشکل تاسی سر روبرو شد که تهدید بزرگی برای شهرتش بود. در فیلمی در سال 1997 تکه‌های تاسی سرش معلوم بود و وقتی از سینما فاصله گرفت، عکس‌ها سر تاسش رو نشون میدادن. اولش با یک کلاهگیس گران قیمت که در لندن حدود 2 کرور روپیه ساخته شده بود، ظاهر خودش رو حفظ کرد. بعد در سال 2000 عمل پیوند مو انجام داد و با بازگشت درخشانش فیلم‌های موفق زیادی رو بازی کرد. آمیتاب اولین بازیگر آسیایی زنده‌ایه که مدل مومیش در موزه مادام توسئه لندن در ژوئن 2000 به نمایش گذاشته شد. این کار بقیه ستاره‌ها رو هم تشویق کرد که سخت‌تر کار کنند. یه حاشیه تلخ هم در سال 2011 با سایالی باگات، دختر شایسته سابق هند داشت که آمیتاب، شایتی آهوجا و ساجد خان رو به آزار جنسی متهم کرده بود. اما بعد از شکایت آمیتاب به پلیس، سایالی گفت قربانی جرایم سایبری شده و بیانیه جعلی به نامش منتشر شده. اون گفت که با آمیتاب ایمیل رد و بدل کردن و شخص سومی درگیر بوده که این موضوع رو بعداً با همدیگه حل و فصل کردن و مشخص شد که آمیتاب هیچ نقشی در شکایت سالی باگات نداشته. این حواشی نشون میده که
خانواده باچان با همه ثروت و شهرتشون پر از درد و درامند، اما همیشه متحد موندند و سکوت کردند. و اما بازگشت بزرگ آمیتاب باچان با برنامه تلویزیونی کون بانگا کروزپتی در سال 2000 بود. برنامه‌ای که نه تنها اونو نجات داد، بلکه میلیون‌ها نفر رو پای تلویزیون آورد و آمیتاب رو دوباره به اوج رسوند. از اون به بعد ثروت مثل سیل به خانواده‌اش وارد شد. فیلم‌ها، تبلیغات، سرمایه‌گذاری‌ها، شرکت تولید ABCL، املاک لوکس و حتی نیروگاه خورشیدی. حالا در سال 2025 و 2026 خانواده باچان یکی از ثروتمندترین خانواده‌های هند هستند. بر اساس گزارش‌های معتبر، ثروت خانوادگیشون حدود 3000 تا 3500 کرور روپیه برای آمیتاب به تنهایی تخمین زده میشه. از فیلم‌ها، تبلیغات و املاک. جایا حدود 400 کرور از فیلم، سیاست به عنوان نماینده مجلس و سرمایه‌گذاری، آبشک حدود 300 کرور از فیلم و سرمایه‌گذاری در ورزش، آشواریا حدود 800 کرور از فیلم‌های جهانی، تبلیغات و برندها. حتی شایع شده که آمیتاب میخواد ثروتش رو به طور مساوی بین آبشک و دختر شوتا تقسیم کنه. خونه اصلیشون پراتیکاشا در جوهو، عمارتی بزرگ با باغ، استخر، سالن سینمای خصوصی، اتاق‌های پر از جایزه و خاطره، نماد این امپراتوریه. اما این ثروت همیشه با شایعه همراه بود، مثل حرف‌هایی در مورد پولشویی یا دعواهای مالی. ولی خانواده همیشه سکوت کرده و قدرتشون رو نشون داد. آگاستیا ناندا، نوه بزرگ آمیتاب، پسر شوتا، در سال 2023 با فیلم آرچی‌ها وارد سینما شد. حالا در فیلم جنگی ایکیس نقش یک افسر شجاع ارتش رو بازی میکنه. فشار ایکیس زیادی روشه چون همه انتظار دارن که اون مثل پدر بزرگش بدرخشه. ناویا ناولیناندا، نوه دختریش، دختر شوتا، کارآفرین و فعال اجتماعی هستش و شرکت سلامت زنان رو اداره میکنه. اون از بالیوود دوری کرده چون پدر و مادرش گفتن دنبال علاقه واقعیت برو، نه فقط به خاطر نام خانوادگی. این خانواده مثل یک درخت تنومنده. ریشش آمیتاب و جایا، شاخه‌هاش آبشک و آشواریا، میوه‌هاش نسل جدید. خانواده باچان همیشه در مرکز توجه و جنجال بوده، مثل عشق آمیتاب و جایا با شایعه رکا که جایا سکوت کرد اما درد عمیقی کشید. بیماری آمیتاب در سال 2000 که یکی از کلیهاش از کار افتاد که نیاز به پیوند داشت و همه هند براش دعا کردند. ازدواج آبشک و آشواریا در سال 2007 یکی از بزرگترین عروسی‌های هند و پرخرج‌ترین عروسی در زمان خودش در کل جهان بود. افسردگی آشواریا بعد از زایمان در سال 2011 سخت بود، اما خانواده به همدیگه نزدیکتر شدند. دعوای خانوادگیشون در سال 2018 که آشواریا و آبشک یه مدت از خونه اصلی رفتن. شایعه دعوا با مادر شوهر جایا بود، اما بعداً برگشتند و گفتن عشق همیشه پایداره و با همدیگه سال نو رو در نیویورک جشن گرفتن و آشواریا در سال 2025 سندور که همون نشانه ازدواج هندی هاست رو گذاشت. شایعه ها به طور کلی خوابیدن، اما مردم هنوز هم حرف میزنن. ورود آگاستیا به سینما که مردم گفتن این نپوتیسم و پارتی بازی خانوادگی هستش، اما آگاستیا میگه من اول پسر پدرمم، نه فقط نوه آمیتاب. جنجال های جایا با پاپاراتزی ها در سال 2025 که بهشون گفت شلوار کثیف پوشیدید، که این باعث شد پاپاراتزی ها حسابی عصبانی بشند و تهدید به بایکوت کردن خانواده کردند و چند مسائل حقوقی دیگر که اونها به دادگاه ها شکایت کردند. این جنجال ها خانواده را قوی تر کرده، اما زخم های پنهان هم هنوز هست. مردم میپرسند آیا نسل جدید میتونه سایه آمیتاب رو تحمل کنه؟ آیا جنجال های جدید میاد؟ آمیتاب هنوز هم فیلم بازی میکنه. جایا در سیاست فعاله. آبشک و آشواریا هنوز میدرخشند و خانواده متحد مونده. این بود داستان واقعی خانواده باچان. از هیچ تا همه چیز، از درد تا عشق، از شکست تا پیروزی. ممنون که تا اینجا ویدیو منو همراهی کردید. دوست دارم در کامنت ها بهم بگید که کدوم قسمت بیشتر به دلتون نشست یا کدوم عضو خانواده رو بیشتر دوست دارید. جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید
تا از ویدیوهای بعدیمونم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی خدایار و نگهدارتون.